سوالی که میخوایم امروز از شما مطرح کنم این است که بیضوی چیست؟ آیا شما بیضوی را میشناسین؟ و آیا به اطرافتان اشکال را دیدین، اجسامی را که شکل بیضوی داشته باشه؟ و دومی که بیضوی چی گونه حاصل می شود؟ بیضوی دوستا گرامی شکل را میگن که به این ترتیب باشه، به این شکل، یعنی یک اندازه میتونیم بگویم تخم مرغ اگر ما به دست بگیریم وقتی که کاملا به این ترتیب به طرفش مستقیما ببینیم به ما به شکل بیضوی معلوم میشه. گرچه تخم مرغ کاملا بیضوی نیست ولی تقریبا شکل بیضوی مانند داره و به این ترتیب اگر شما توجه کنین اشکال زیاد را در اطرافتان خود دیدین که شکل بیضوی داره. و سوال دوم پاسخش است که سوال شده بود که چگونه بیضوی حاصل میشه. طبعا در درس گذشته خواندیم هرگاه استوانه توسط مستوی به یک زاویه قطع شود شکلی که به وجود می آید بیضوی می باشه، یعنی مقطعی که به وجود می آید بیضوی می باشه. بیضوی از دو نقطه مستقر، هر نقطه از بیضوی از دو نقطه مستقر مجموع فاصلهشان مساوی به 2a است. یعنی چی؟ اگر ما یک منحنی بسته داشته باشیم که به او بیضوی می نامیم، خاصیتش است که هر نقطه از این، مثلا اگر من ایم در نظر بگیرم، فاصله MF جمع فاصله MF زبر، یعنی MF جمع MF زبر، این فاصله مساوی به 2a است. ای چی است دوستان؟ سوال مطرح میشه که ای چی است؟ در بیضوی ما میبینیم این خطی که به دو رأس بیضوی را با هم وصل کرده به نام محور اطول یاد میشه، قطر اطول. و دو خطی که رأس بی و بی زبر را با هم وصل کرده میره قطر اصغر میگیم. طول محور اطول ما برابر به 2a، یعنی از قسمت A تا به قسمت OA و از قسمت O تا به قسمت A زبر هم A. فلحاظا اگر این قسمت A باشه و این قسمت A باشه تمام ای میشه 2a. از این خاطر گفتیم که هر نقطه از این منحنی را اگر ما در نظر بگیریم و به طور مثال حالا نقطه N در نظر میگیریم، از N تا به F و از N تا به F زبر، از N تا به F جمع N تا به F زبر، این دو فاصله را اگر ما جمع کنیم بازم مساوی به 2a میشه. و از اینجا ما اتو نتیجه میگیریم دوستا که اگر ما در محیط بیضوی هر نقطه را ما در نظر بگیریم، هر نقطه شه و مجموع فواصل از او را از دو محراق در نظر بگیریم با نقاط دیگر که فاصلهشان با محراق محاسبه شود با هم مساوی می باشه. یعنی چی؟ شما دیدین که نقطه M و نقطه N، نقطه M و نقطه N مجموعه فواصلشان از نقاط مستقر و یا بگویم محراق بیضوی مجموعه فواصلشان مساوی به 2a است. شما هر نقطه دیگر هم در اینجا که در نظر بگیرین در روی از این منحنی بسته مجموع فواصلشان از این دو نقطه مستقر که ما محراق بیضوی میگیم مساوی به 2a می باشه. و تعریف بیضوی هم چنین است که بیضوی عبارت از منحنی بسته است که مجموع فواصل هر نقطه از او از دو نقطه مستقر که به نام محراق‌های بیضوی نامیده می شود مساوی به 2a است، هر نقطه‌ای که در روی این محیط باشد. خب دوستان، همون تعریف کتاب انتخاب کردیم که میگوید محل هندسی آن نقاط یک مستوی که مجموع فواصل آنها از دو نقطه مستقر مساوی به یک طول ثابت 2a باشد به نام بیضوی یاد می شود. این تعریف در کتاب است، شما می توانید از روی کتاب ایره بیاموزین. قبلا میره تشریح کردن، بازم ایره روی شکل تشریح میکنیم که چی مانا. یعنی محل هندسی
نقاطی که نقاط در روی از این محور در روی از این منحنی بسته، تمام نقاطا اگر فاصله شان از این دو نقطه ثابت مساوی به 2 شوه، اگر ما ات یک منحنی داشته باشیم، پس که یعنی MF جمع MF زبر مساوی به 2 شوه، از تمام نقاط مساوی به 2 شوه. NF جمع NF زبر مساوی به 2 شوه و به می ترتیب اگر یک نقطه داشته باشیم P و فاصله ازی هم یعنی PF جمع PF زبر هم مساوی به 2 شوه، در اون صورت این منحنی بسته را ما بیضوی می نامیم. خب و گفتیم که دو نقطه را محراق بیضوی می نامیم، دو نقطه A و A زبر را رأس‌های مستوی بیضوی می نامیم و B و B زبر هم رأس‌های بیضوی می باشند. خب دوستا، یک گپ ما باید به یاد داشته باشیم که اگر نقطه M ما به نقطه B قرار بگیره چی رخ میده؟ ما خود گفتیم که از M تا به M تا به F جمع M تا به F زبر M تا به F زبر این مساوی است به 2A. در صورت که M بالای B قرار بگیره یعنی MF جمع MF زبر، در این صورت میفهمیم که اگر نقطه M بالای B قرار بگیره این فاصله با این فاصله مساوی میشه. به خاطر چی دو تا فاصله با هم مساوی میشه؟ به خاطر از این مساوی میشه که ما میبینیم این دو فاصله با هم مساوی است. اگر این دو تا را دو مثلث در نظر بگیریم، در دو مثلث که دو ضلعشان با هم یک به یک مساوی باشند، این مثلث و این مثلث ببینین این ضلعشان با هم مساوی است و این ضلع خب بینشان مشترک است، فلهذا نتیجه میگیریم که دو ضلع با هم مساوی میباشند. یعنی اگر نقطه M را ما در B در نظر بگیریم، ما خب قبلا گفته بودیم که M جمع F و M جمع F زبر مساوی به 2 است. حالا اگر امین نقطه M ما در اینجا در نظر نگیریم بلکه در نقطه B در نظر بگیریم، به این ترتیب میشه باز هم که M F جمع F زبر مساوی 2A. چون در این نقطه وقتی که M قرار میگیره MF M اگر در اینجا بیایه M از این نقطه حرکت کنه در اینجا بیایه MF با MF زبر مساوی می باشه، یعنی MF جمع MF زبر MF با MF زبر مساوی می باشه. یعنی ما در این رابطه کی را اگر رابطه یک بنامیم میتونیم بنویسیم که MF جمع MF عوض MF زبر MF می نویسیم. دوستا چرا MF نوشتیم؟ به دلیل که مساوی استند دیگه، مساوی است به 2A. حال اینجا داریم 2MF تقسیم 2 کنیم دوستا، بعد اسم میاد که MF مساوی است به، یعنی اگر نقطه M ما از اینجا در اینجا حرکت کنه طول از این خط A می باشه. A که ما قبلا گفته بودیم از A تا به O را ما A نامیده بودیم، این فاصله را از نقطه B تا به F هم فاصله مساوی به S، از نقطه B تا به F زبر هم فاصله S. درست است دوستا؟ و حال ما میخواهیم که رابطه را پیدا کنیم بین A و فاصله که ما قبلا و دوستا یک فاصله دیگر را هم در نظر میگیریم که از محراق تا به مرکز، از محراق تا به مرکز فاصله را ما C می نامیم. حالا ما میبینیم بین از اینا چی یک رابطه است. دوستا قبل شما باید از توجه کنین که اینجا زاویه 90 درجه است و یک مثلث قائم الزاویه تشکیل شده و از قضیه فیثاغورس ما شما میفهمیم که مجموع اضلاع قائم مساوی است به مجموع مربعات اضلاع قائم مساوی است به مربع وتر. یعنی A مربع مساوی است B مربع جمع C مربع، که اگر C مربع را ما در جای خودش بانم، B را به طرف چپ انتقال بدم مساوی میشه، B را که به طرف چپ انتقال بدم علامهش منفی میشه مساوی به C مربع. از هر دو طرف اگر ما جذر بگیرم، جذر مربع تا این
با این مربع رفع شود. پس من خواهم داشت در آخر که مساوی است به جذر A مربع منفی B مربع. دوستا یعنی رابطه C، یعنی رابطه فاصله محراقی تا به نقطه O با خط A و B این چنین می باشه که C مساوی است به جذر A مربع منفی B مربع. و از این بعدا ما می بینیم که در این المرکزیت ما استفاده می کنیم. خب دوستا، همچنان ما و شما ضمن از این مسائل باید به یاد داشته باشیم که در یک بیضوی ما دو محور تناظر داریم. محور تناظر چی مانا؟ محور خط را میگیم خطی که به دو طرف امتداد داشته باشه، یا به انگلیسی اکسس برش میگیم. محور تناظر او محور را میگه که شکل کاملا به طور مساویانه به دو ساعت تقسیم کنه. ما که میگم خط ای زبر محور تناظر است برای بیضوی، به این معنا که این خط ای زبر بیضوی را کاملا به دو سه مساوی تقسیم میکنه، یعنی قسمت بالایی و پایانی کاملا با هم مساوی میباشه. و همچنان خط بی زبر بیضوی را یک خط متناظر است به بیضوی، یعنی طرف راست و چپ بیضوی را کاملا مساویانه تقسیم میکنه. و به یاد داشته باشین که در بیضوی فقط ما دو محور تناظر داریم که یکیش قطر اطول است و یکیش هم قطر اصغر می باشه. دوستا، عنوان بعدی که مسئله بعدی که در بیضوی ها به وجود می آید مسئله عین المرکزیت است. که عین المرکزیت چی را میگه؟ حالا که ما و شما این سه فاصله C، فاصله A و B را فهمیدیم، میتونیم که عین المرکزیت به این گونه تعریف کنیم. عین المرکزیت عبارت از یک نسبت است و شما میفهمید نسبت مقایسه کردن دو کمیت هم جنس میگن. دوستا، ما اینی فاصله را که دو C است مقایسه کنیم با این فاصله که دو A است، یعنی با دو A، این همین نسبت ما میگیم عین المرکزیت. نسبت قسم که از درسای گذشته صنفای قبل میفهمین، نسبت مقایسه کردن دو مقدار هم جنس است، چون این فاصله هم طول است و این هم طول است. وقتی که طول با طول مقایسه میشه یعنی نسبت، مفهوم نسبت به وجود میاد. خب از اینجا ما یعنی مرکزیت C بر A، نسبت فاصله محراق تا نقطه تقاطع محورها، نقطه تقاطع قطرها، نسبت C با A. این را میگیم عین المرکزیت. دوستا، قسمی که شما از شکل میبینین C کوچکتر از A است. A ای فاصله است و C هم این فاصله است. پس از اینجا ما تو نتیجه میگیریم که این کسر هیچ وقت یک و یا بزرگتر از یک بوده نمیتونه. یک چرا بوده نمیتونه؟ به خاطر که یک کسر وقتی یک میشه که صورت مخرج عین عدد باشه و در اینجا ما میبینیم که صورت کوچکتر از مخرج است. یک است و از طرف دیگه عین المرکزیت بزرگ از صفر میباشه. از این که دلیل از این بزرگ از صفر می باشه که یک کسر وقت صفر میشه که صورت صفر باشه و ما شما میبینیم این فاصله صفر نشده. از این خاطر عین مرکزیت بزرگتر از صفر است. پس نتیجه چی میگیریم؟ نتیجه تو میگیریم که ای یا عین المرکزیت کوچک از یک و بزرگ از صفر می باشه. و به یاد داشته باشین دوستا، هرگاه عین المرکزیت به طرف یک تقرب کنه، یعنی چی معنا؟ سیم حرکت کنه به طرف A و از این طرف قیمت یعنی محراق F زبر خود نزدیک کنه به A زبر، یعنی این را به این ترتیب اگر ما کش کنیم خود خرد کرده میره. بالاخره اگر این محراق ها بالای رأس ها منطبق شود بیضوی به خط مستقیم تبدیل میشه. و اگر ما محراق ها را به طرف این نقطه O پیش بیاوریم بیضوی خود از شکل دایره را به خود میگیره. بالاخره اگر هر دو محراق نقطه محراق بالای مرکز O منطبق شود بیضوی
شکل دایره را به خود میگیره. دوستا این قسمی که گفتیم یک فرمول برای بیضوی ما به دست آوردیم که C بر A است. اگر ما مسئله قبلی را که ما ثبوت کردیم پیشتر که C مساوی است به A مربع منفی B مربع، یعنی گفتیم که C مساوی است مربع A منفی مربع B تحت جذر. اگر عوض C همین قیمت در اینجا ما بانیم، یک فرمول دوم برای عین المرکزیت به دست آورده میتونیم. خب قسمی که قبل گفتم E مساوی C بر A. حال اگر عوض C ما قیمت شبانم دوستای گرامی که C مساوی است A مربع منفی B مربع بر A. خب ما اتر هم میتونیم که A را مربع بگیریم و تحت میکنم. من مطمئن هستم در حسابی را خواندین A مربع تحت جذر، پس مربع با جذر رفع میشه، اشکال نداره. و از قوانین توان وقتی توان صورت و مخرج با هم مساوی باشه میتونیم از توانها یک توان بگیریم و اونا را دالت تقسیم بگیریم. A مربع منفی B مربع بر A مربع. این مساوی میشه دوستا، میتونیم که بگیریم A مربع بر A مربع ای مساوی است بر فی B مربع بر A مربع. دوستا ای هم فرمول دوم عین المرکزیت. درس امروز ما دوستا به پایان میرسه. فقط میخوایم یک جمع بندی کنم و قسمی که شما میفهمین درس امروز ما بیضوی بود. بیضوی عبارت از منحنی بسته است که فاصله هر نقطه از این محور بیضوی از دو نقطه ثابت بیضوی که به نام محراق بیضوی یاد میشه، مجموع فاصله هر نقطه از این محور مساوی به 2a است. و 2a چی است؟ a را ما میفهمیم که a نصف طول قطر اطول است و 2a مساوی است به قطر اطول، یعنی از a زبر تا به a. ای مساوی است به 2a. خب درس امروز ما دوستا به پایان رسید. فقط میخوایم کارخانگی شما امو سوالایی باشه که در کتاب در صفحه 8 به شما داده شده، امو سوالا را حل کنین، انشالله در بیضوی بیشتر میآموزین. تا به درس آینده شما را به الله پاک به نیاز میسپارم. اوقاتتان بخیر.